بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و عرض ادب. محمد سلیمان احمدزایی با یک جلسه جدید خدمت شما دوستا قرار دارم. سگون چیزایی که در اینجا مونده چیزای بسیار ساده است. پیش از اینکه یه دفعه تب 4 کار کنم، گروه 4 رو در تب هوم از اون درس گذشته روز گذشته براتون یه چیز گفته بودم، خب شامل ویدیو چون نشده بود، دوباره براتون میگم. ما شما در این قسمت در بخش تب الاینمنت یک سری کار کردیم، گفتیم چطور ما شما تب پوینتر رو ست کنیم. باز بعدن وقتی که ویدیو رو استاپ کردم براتون گفتم که ما بدون زوم میتونیم کارو بکنیم. وقتی که شامل ویدیو شه یک وقت از یادتون نره، میاد دوباره میگم. سعی ما کار کردیم، گفتیم اگه ما بخوایم از طریق درجه اینجا تب پوینتر انتخاب بکنیم، مثلا یک درجه رو انتخاب میکنیم، بعد از اوکی میکنیم، در اینجا یک نشانی ها میاد و هر زمان که با سرکلی تب کلیک میکردیم تب دایرکتلی همونقدر جمپ میکرد. بعد از بین بردنش معلوم دار که اونجا میریم و یک دانش بخوایم کلیر، اگه دو دانه الکلش بخوایم کلیر اول میگیم. طریقی دیگه چی بود که تب پوینت دیگه رقم میتونستیم سیت بکنیم. این رقم بود که فقط صرف دایرکتلی سر خودمون درجه کلیک میکردیم. مثلا میگم یک تب پوینت با مازه کلیک کردن اینجا یک نشانی یک آمد، باز کلیک میکردیم در 4. ولی دیگه نیاز نیست که اونجا بریم. ولی وقتی یک متن نوشته میگم مثلا نیم کلاس فی با مازه کلیک کردن دایرکتلی کرسر ما شما همونقدر جمپ میکنه. اینجا رو میتونیم ایجاد بکنیم این رقمی، اما بعد از بین بردنش باز دوباره پس مجبور هستیم با اونجا بریم و رو کلیر بکنیم. خب این چیزی بود که از درس گذشته مونده بود. سعی کنین در تب هوم کاتگوری 4 از برنامه اینسرت وارد کردن، داخل کردن یا این چیزا مانامته، وارد کردن زیاتر مانامته، مثل ایمپورت وارس، یعنی وارد یک صفحه چیزی بخوایم وارد بکنیم. مثلا اگه ما بخوایم عکس رو وارد صفحه بسازیم یا رسم یا تاریخ یا بعضی از مواد خلاف یا خارج از برنامه وردپد، مثل مواد مربوط به پروگرام‌های آفیس و دیزاینینگ و بعضی چیزای دیگه، باز میتونیم از کاتگوری اینسرت استفاده کنیم. بخش اولش هست به نام پیکچر. اگه بخوایم یک عکس اینجا وارد کنیم، اون دور کلیک میکنیم بالا پیکچر، هم که عکس وارد بکنیم. ببین در آدرس بریم که مثلا عکس دارین دیگه، اما تو امکان داره مثلا در کامپیوتر هستین که هیچ عکس اصلا ننداختین، خودتون ننداختین، باز میتونیم از عکس‌های خود کامپیوتر استفاده کنیم. در ویندوز سابقه بسیار آدرس‌های زیاد داشتیم که ما درش عکس داشتیم، اما در ویندوز 10 و ویندوز 11 بسیار آدرس‌های محدود داریم که درش عکس داریم. خب یک چند تا عکسی که داریم اینجا آدرس چه براتون میگم، دس پی سی گرفتین، بعد از لوکال درایو سی مین، بعد از اینجا ما یک فولدر به نام ویندوز داریم و یک فولدر پوینتر به نام وب داریم. اینجا زمانی که وب میریم سعی کل از داخل کل از نام عکس است. یک چند تا عکس مثلا در این فولدر داریم، یک چند تا عکس داخل زی داریم، یک چند تا عکس داخل از اینا داریم، مثلا فلاورز چند تا عکس های گل است، ویندوز عکس ویندوز است و خب در نهایت در قدم عکس هست که مورد بک‌گراند است. یعنی میتونیم به شکل یک نمونه و مثال از عکس ها استفاده بکنیم. با دیفالت در هر کامپیوتر عکس ها میباشه. در غیر صورت میتونیم بریم به اون فولدری که خود ما عکس داریم، خود ما انداختیم. در مثال میگم در استاپ یک فولدر به نام انیمل پیج دارم، انتخاب میکنم عکس، براش اینجا میگیم اوپن، اما عکس دایرکتلی اینجا چی میشه؟ باز میشه. سعی کنین زمانی که ما شما عکس باز میکنیم این قسمت این نقطه کار سایزینگ پوینت میگن، اینیش میگن به نام ورتیکال سایزینگ پوینت. از این نقطه میتونیم عرض طول عکس به حساب عرض عکس کم بکنیم. این دیگه شما این کارا میکنه. اینیش باز به نام ورتیکال، ایش به نام هورایزونتال، ایش به نام ورتیکال سایزینگ پوینت میگه. همین کار از اینجا میتونیم انجام بدیم. باز این نقطه کار که کجاست، اینا رو سکیو پوینتس برشون میگه. سکیو پوینت ها باز بر عرض طول بر هر دو تایش هست، یعنی خرد که میکنیم هم ارزش خرد میشه هم طولش، اما از یا استفاده کنیم فقط یا بالای ارزش کار میکنه یا بالای طولش کار میکنه و در نهایت کلش سایزینگ پوینت میگن، هورایزونتال، ورتیکال و سکیو پوینتس. اگر بخوایم مثلا مبرزی بگیم که بجای از این عکس، مثلا خب ما عکس گفتیم که اگر بخوایم خرد کنیم کلان کنیم از همین نقطه عکس استفاده میکنیم سایزینگ پوینتس، اما بدون از دیگه طریقه هم داره. دیگه طریقه ایشی است که ما شما اینجا میایم نشسته است ریسایز پیکچر. ریسایز پیکچر زمانی که کلیک میکنیم اینجا از ما پرسان میکنه هورایزونتال ورتیکال چقدر باشه، بر اساس پرسنتیج انتخاب میکنیم. عکس اندازی فیلی عکس 99% است طولش به شکل هورایزونتال ارزش و ورتیکال چیزش 89 هست، عمودیش حالت افقی و عمودیش نشان میده. سگن ما برزی بگیم که بر ما میره مثلا 50% بساز، ایشون اتومات کم کرد 44%. وقتی اوکی میکنم میخواستم ارزش کم کنم، طولش هم باش کم شد. حالا اگه بخوایم برش بگیم که ما میخوایم طولش پس زیاد کنیم، مثلا شوا مثلا 70% که از این ارزش هم زیاد میشه. دلیلی که کار میشه این است که در این قسمت مشابه چیزی ران کردیم به نام لاک اسپکت ریشیو. اگر این آن باشه همیشه عرض طول به هم مرتبط نگاه میکنه، اگر آف باشه بازی طور نیست. طور مثلا برزیم میگم با شکل افقی فقط میخوایم 30% شه بدون اینکه در طولش هیچ نوع تغییری بیاد، یا برعکس برش میگم که ما میخوایم که به شکل عمودی ارزش کم شه بدون اینکه در طولش هیچ کدام تغییری بیاد یا در ارزش مثلا کدام تغییری بیاد. یعنی میتونیم یا بالای از یا بالای طول به شکل جداگانه کار بکنیم، دست دو گراف کرده باشیم بدون اینکه از سایزینگ پوینت به شکل عادی استفاده میشد. اگر بخوایم مثلا یک عکس دیگه رو وارد بکنیم علیه پولوی از پایان از میتونیم باز دوباره بریم اینجا پیکچر یک عکس دیگه رو انتخاب بکنیم.
اما اگه برش بگویم که نه من در جای همین دیگه عکس میخواستم، یعنی ریپلیس بکنم، در پایینش دیگه عکس نبه، او رو ریپلیس بکنم، باز این برش چی میگیم؟ چینج پیکچر. اینجا که آمدیم فقط عکس زمانی که من انتخاب میکنم در حقیقت در جای مو عکس به مو سایز به مو اندازه عکس دیگه رو ریپلیس میکنه بدون اینکه عکس جدا وارد بکنه. شورتکت از Alt H P که فشار میتیم پی آی. بعد از اون بازدگاهشون نشته است پی بر پیکچر، جی بر چینج پیکچر و آرام به حساب ریسایز. یا از طریق اگه پی آر یا فشار نتیم میتونیم از طریق ایرو کیز کار کنیم. فقط باز انتر میکنه دایرکتلی هم کار انجام میشه. بعد از عکس ما شما چیز دیگه داریم به نام پینت دراینگ. این مایکروسافت پینت واز میکنه، سافتور بعدی است که بعد از این باز ما شما میخوانیم. یک برنامه رسومی ابتدایی است. اگه بخوایم ما شما رو باز بکنیم باز میتونیم با محض کلیک کردن بالای از پینت باز میکنه. در اونجا باز رسم ایجاد میکنین، رسم باز اینجا میارین، یعنی به جای عکس رسم میتونین بیارین. اینجا زمان که آمدین خب میتونین رسم بسازین، مثلا ایجاد بکنین هر رسمی که خواسته باشین. کنترل دبلیو رو فشار میتم، اول این کار که میکنیم کمک سایز صفحه را کلان میسازیم. برای فعلا مثلا 100% است، ما میره برش میگیریم 2.5 برابر فعلا چه مطلب 250 میگیریمش، یا مینیمم اسپکت ریشیوش آن بود، معرض که تغییر دادم ببینید طولشون تغییر کرد. اینو اوکی میکنیم. سگن عکس هم سایز 2.5 برابر شد. این کارو میتونیم از نقطه کام استفاده کنیم، خورده کلانش کنیم معرض طول. خود من میخواستم که 1 برابر کلان شه، از این خود این انتخاب کردم. از اینجا هر نوع رسم رو خواستین میتونید بکشین. مثلا من یک مستطیل ایجاد میکنم، میگم یک رسم میکشیم، بزرگ رسم میبریم مثلا در برنامه وردپد. بیازم پینت کارش همین رسمی است. اینجا خط منحنی داریم، خط مستقیم نه، خط منحنی رو میگیریم. مثلا یک رسم میکشیم منحنی، از نامش معلوم است که زمانی که کش میکنه یک حالت انعطاف پذیر داره. دوباره من یک خط دیگر باز اینجا رسم میکنم. در کل برنامه رسمی است، یعنی هر رسمی که شما میکشین فرقی نمیکنه. ما یک انولوپ ایجاد میکنیم، یک پاکت خط ولی چیست در مثال میگیم بک‌گراند رقم باشه و خود پاکت خطی رقم. زمانی که ما شما کلوز برش میگیم دیگه این عکس چی میشه دایرکتلی انتقال میکنه به اینجا. سگن بعضی اوقات یگان کامپیوتر یک مشکل نشان میده، کامل عکس نشان نمیده، یا که سایز کنین یا که اینجا بین سایز مطلب از این نقطه کو کمک کشش کنم جور میشه، یا که در منوی ویو بیایم در تب ویو این قسمت ما شما از رپ تو رولر به صفحه کلانتر رپ تو ویندو برش بگیریم، چون حالا سرحد ما شما این قدر جای است. زمان که رپ تو ویندو میگیریم سرحد تا ختم اسکرین میشه، جایش کلانتر میشه، باز اونجا عکس کامل نشان میده. حالا که دو صفحه ما رو دو صفحه کامل نشانش میده، چون دو صفحه گفتم که کمک کردن پایین کش کنیم دوباره پس جور میشه. یعنی اگه اگه مشکل نشان داد باز میتونیم این کار انجام بدین. خب اطور میشه مثلا بدون اینکه ما اونجا رسم بکنیم میتونیم یک ویژگی دیگه هم داره برنامه پینت. هر مثلا که ما یک عکس میاریم نمیتونیم بالا عکس نوشته کنیم. کسی بگه داری از عکس یک چیز نوشته کو، اگر ما انتخاب کنیم یک چیز نوشته کنیم و دیلیت میشه، چون نمیتونیم داریش نوشته کنیم. اما این کار از طریق پروگرام پینت میتونیم. در پینت کامدین اینجا میرین پیست فرام، یک عکس انتخاب میکنین، بعدن بالا عکس نوشته میکنین. مثلا میگم در این قسمتش نوشته شده باشه مثلا کیوت. حالا یک کلوز میگم سگن عکس خو هست، سگن دفعه رقمی کلام کنیم. ببینین یک دکمه میتونیم خود جور میکنه، اما در هر کامپیوتری کار نمیکنه. باید کلوز میگم باید این رقم بیاید. حالا میبینید داری نوشته، داری عکس ما شما نوشته هم داریم که میتونیم با برنامه پینت انجام بدیم. بعد از این ما شما خوب شارتکت شما می‌داریم Alt H W رو کلیک کنیم میره با ما کار انجام میده. Alt H چیز فشار میدین W را. غیر از اون میتونید که چی رو فشار بدین، شارتکت بلتن هم داره کنترل D. اگه بخواید دایرکتلی براتون برنامه پینت باز میکنه. دیرن تایم داریم مثلا برای میگیم که بر ما تاریخ ساعت داری صفحه وارد که اگه خدمت نوشته میگن باز پایینش یا در شروعش تاریخ ساعت میرین بر اساس کامپیوتر. تاریخ کامپیوتر هم 2024 است، ولی فرمتاش فرق میکنه. شما کدام فرمت میخواید رقم نوشته باشه، روز ماه و سال، یا روز ماه و سال به رقم باشه، یا سال ماه روز باشه، یا مثلا کامل نوشته باشه روز جمعه 11 اکتبر 2024 خلاصه، یا ساعت باشه تنها. یک انتخاب میکنین فرمت هاست اما یک تاریخ است کلش. اوکی میکنین مثلا یا بالا یا پایین، باز پایینشون هم متن تا ادامه میدین. شارتکتش هم Alt H فشار میتیم دی از شارتکتش. آبجکت چی کار میکنه؟ آبجکت مثلا اگه ما خواسته باشیم کارهایی که دیگه ویژگیایی که دیگه برنامه ها داره اما کارا بریم در اونجا انجام میتیم رو به اینجا انتقال کنیم. تا مثال میفهمیم که در ورد چی ویژگی ها داره، اکسل چی ویژگی ها داره، فتوشاپ چی ویژگی ها داره که وردپد نمیتونه انجام بده. باز میتونیم بریم از طریق اینسرت آبجکت اونجا بریم در اونجا رو بسازیم اینجا بیاره میشه. پس که کلیک میکنیم بالا از ما پرسان میکنه که در کدام برنامه میخوای بری یک چیزی رو بسازی. یکی آپشن create new داره، یکی آپشن create from file داره. create from file هم مطلب یعنی اگر فایل قبلا یک موضوع قبلا در برنامه ساخته باشیم فقط میاریمش.
که بعداً کار میکنیم. ما میگم نه امیال نو میخوایم بسازیم create new قسمی که از عنوانش معلوم است. خب میگه کدام پروگرام میسازی؟ این از این سافت ویر این لیست فرق میکنه در کامپیوتر. مثلا اگه در کامپیوتر تو فتوشاپ اینستال بشه او رو میگه نشان میده، کورل را پریمیر اینستال بشه او رو نشان میده. در کامپیوتر مال اینستال نیست، این چیزایی که اینستال است نشان میده، مثلا آفیس است و ورد اکسل است، مثلا پاورپوینت، این چیزاست در کل امیار نشان میده. اگه پروگرام دیزاینینگ میدونم نشان میده. باز یک برنامه رو انتخاب میکنم. مثلا اگه ما ورد از اینجا انتخاب کنم زمان بعد از اوکی بگویم ما در برنامه ورد میاره. اما هر کاری که در ورد شما انجام میتین با کلوز گفتن دوباره پس انتقال میکنه در برنامه وردپد. تا مثلا برش میگم من اینجا این تک شیپ میسازم و داخل شیپ مثلا اینجا میریم یک عکس میاریم. خب دسکتاپ تا مثلا میگم ما این عکس میخوایم اوکی. حالا میخوایم مثلا این شیپ ببریم در برنامه وردپد. با کلوز گفتن شیپ می به اینجا انتقال میکنه. باز میایم یک نور رپ میگیریمش یا رپ تو رولر. خب سعی دایرکتلی آبجکتی که ما در برنامه ورد ساختیم او به اینجا انتقال کردیم یا در برنامه دیگه که در لیستم بود میتونستیم کار انجام بدیم. و در میشه که فایل قبلا ساخته باشیم بعدا انتقال کنیم. مثلا من برش میگم امکان داره ما در برنامه اکسل یک برنامه دیگه یک فایل قبلا ساختیم. طور مثال ما این قسمت انتخاب کردیم، این یک فایل داریم، فایل سیو میکنم، میگم بر ما میره در دسکتاپ سیو که با نام بوک1 سیوش میکنیم کلوز. این فایل میخوایم که چی کنیم انتقال کنیم. حالا برعکس برنامه پیشتر رفتیم خودمون رو جور کردیم، حالا جور شدگی اونجا است. میایم کلیک میکنیم اینسرت، دفعه این رو انتخاب میکنیم، create from file براوزر کلیک میکنیم، میگیم ما در دسکتاپ یک فایل داریم با نام بوک1 او رو انتخاب میکنیم. حالا اگر من این رو انتخاب کنم display as icon وقتی اوکی بگویم اما فایل بر ما شما میام به شکل لینک میاد، یعنی با ماز کلیک کردن باز میره بر ما شما مو آدرس فایل که هست رو باز میکنه. ما میگم نه رقمی نبه و مو شکل جدول انتقال شده به شکل یک آیکن است که اینفورمیشن. این حالت آیکن میگه حالتی که معلوماتش قابل خواندن شه رو میگن اینفورمیشن. میگم به شکل اینفورمیشن رو ایمپورت کن. باز میام فایل انتخاب میکنیم، آیکن آن نمیکنیم. خب اینجا آپشن لینک هم باز داره. اگر لینک باز آف مونده بین فایل اصلی و کپی ارتباط نمی باشه، اگر آف باشه اگر آن باشه ارتباط هم داره. خالی فعلا نگاه اوکی میکنیم که بر ما بیان سکن فایل انتقال کرد اینجا. حالا چون لینک آف از بینشان اگه ما بیایم در برنامه اصلی برازی بگویم که اینی صدای زیر صدف بساز ایره سیو کنیم. حالا اگه کلوز کنیم باید اینجا تغییرات نامده باشه به خاطر که لینک نداشت. اما برازی بگویم نه ما میره به شکل لینک میخوایم بیارم، اینجا میریم میگیم بر ما امی فایل ایمپورت کن. خب به شکل لینک ایره اوکی میکنیم. با دبل کلیک کردن فایل واز میشه. داخل فایل میگم همچنان اینو دوباره اسید میسازیم. در پلی از یک ذره تغییرات های از لحاظ دیزاین هم میاریم بولد میسازیمش. حالا سعی وقتی که تغییرات آمده با ما از کلیک کردن هر تغییراتی که میارم وقت تغییرات در اوریجینال فایل در کپی فایل هم در برنامه وردپد میآید. و در اخیر از شما دوستای عزیز تقاضا میکنم که اگر ویدیوها براتون مفید قرار گرفته باشه برای حمایت از ما و رشد کانال ویدیوها رو لایک بکنین، کانال سابسکرایب بکنین. با امید دیدار در جلسات بعد و السلام.